یه لحظه احساس کردم که جانان به مادرم توهین میکنه. رحیم تو نمیدونی چقدر از این حرفت خوشحال شدم. خوشحالم که بالاخره منو مثل مادرت میدونی. متاسفم که انقدر دیر فهمیدم. تو خود منی. درست مثل مادرم. ممنونم پسرم. حالا هم برو و از جانان معذرت خواهی کن. من خواستم باهاش صحبت کنم، اما به هر حال تو برو معذرت خواهی تو بکن. زود باش. هرگز. اونه که باید معذرت خواهی کنه. اگه ازت معذرت خواهی نکنه نباید اینجا بمونه. جانان چه خبره؟ داری کجا میری؟ دیگه بسه. من نمیتونم توی این خونه بمونم تا بهم توهین بشه. هی عزیزم، این مسئله کوچیکه، توی هر خونه‌ای پیش میاد. اما معنیش این نیست که وسایلتو جمع کنی و از اینجا بخوای بری، ها؟ دستمو ول کن و بذار برم. رحیم بیا پسرم، معذرت خواهی کن. ولش کن بره. این هم برای خودش بهتره و هم برای ما. حتی نمیتونم قیافه‌شو ببینم. این کارو نکن رحیم، ازش عصبانی نباش و عذرخواهی کن. ولش کن بذار بره. از این به بعد نه تو قلبم جایی داری نه تو این خونه. بعد از شناختنت هر لحظه به خودم لعنت میفرستم که چرا عاشق تو شدم. عشق نمانه درد نجانه، عشق نمانه درد نجانه. رحیم پسرم، بازی لذت بخشیه نه؟ قبلا بهت گفته بودم لذت یه مبارزه به اینه که حریفت باهات حسابی مبارزه کنه. تو که الان باختی، ناامیدم کردی. گم شو بیرون. چی؟ واقعا داری راست میگی خاله؟ بله عزیزم، راستشو بهت میگم. مانع جلوی راهت برداشته شد. نمیتونی تصور کنی که الان چقدر خوشحالم. اونقدر که حتی نمیتونم خوشحالیمو توصیف کنم. عزیزم، خوشحالی من و خواهرم توی اینه که تو خوشحال باشی. درسته خاله، هیچ کدوم اینا بدون تو ممکن نبود. هنوز باورم نمیشه که رحیم روی جانان دست بلند کرد. اما من دیدم فریده. اما خاله، اونا هنوز طلاق نگرفتن. جانان هنوزم زن رحیمه. نگران نباش، یواش یواش. اما برای این کار خودت باید بیای و اینجا بمونی. ببین فریده، رحیم الان خیلی ناراحته و الان یه نفر رو نزدیکش لازم داره که باهاش همدردی کنه. متوجه چی میگم؟ کاملا فهمیدم خاله. همین الان میام خونتو. آفرین دخترم، زود باش، میبینمت. خداحافظ. باید چی کار کنم؟ وسایلمو جمع